در حقیقت من این کتاب صوتی را آماده کردم تا شما رو به اول مسیر برگردونم. من به شما کمک میکنم تا این بی‌نظمی و به هم ریختگی رو مرتب کنید و تمرکزتون رو روی مسائل اساسی که اهمیت دارن بذارید. این نکته رو هم اضافه کنم که شما خیلی زود تمرینات و اصول آزمایش شده موجود در این کتاب صوتی رو یاد میگیرید و در زندگی خودتون به کار میبرید، طوری که از نتایج قابل ملاحظه و پایدار اون بهره مند بشید. من به شما یاد میدم که قدرت اثر مرکب رو مهار کنید، یعنی همون قدرتی که سیستم عملیاتی زندگی شما رو برای بهتر یا بدتر شدن با اطلاع یا بدون اطلاع خودتون تا همین الان اداره کرده. حتما شما هم شنیدید که قادرید به هر هدفی در زندگی خودتون برسید، به شرط اینکه راهش رو بلد باشید. کتاب صوتی اثر مرکب یک راهنمای کاربردیه. این راهنمای کاربردی به شما آموزش میده که چطور از این سیستم استفاده کنید. وقتی که این کار رو یاد گرفتید، دیگه چیزی نیست که نتونید به دستش بیارید.